درود و مهر به شما عزیزان و همراهان. امیدوارم که حالی خوب و لبی خندون داشته باشی و اینو میخوام بدونی که اگه داشته های زندگی تو بشماری دیگه فرصتی برای شمردن نداشتهات نخواهی داشت و این یک حسنه که باید تکرار و تمرینش کنیم. گاهی لازمه بعضی آدم ها رو در گذشته جا بذاریم، اونم فقط به یک دلیل ساده و اون دلیل اینه که اونها دیگه به آینده ما تعلق ندارن. یکی از زیباترین هدایایی که میتونی به کسی بدی اینه که فقط و فقط بهش بگی ممنونم که بخشی از زندگی منی. و یادت باشه که اگر فکر کنی موفق میشی یا فکر میکنی شکست میخوری، در هر دو صورت حق با توه و این جمله نقل قول از یک بزرگه که تو همون لحظه موفقی و شاید نتونیم همیشه اتفاقهایی رو که توی زندگی ما رخ میدن کنترل کنیم، اما همیشه میتونیم واکنش خودمون رو انتخاب کنیم و همین انتخاب‌های درست توی بزنگاه‌های درست توی زندگیمونه که آینده من و تو رو میسازه. سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی نیت کنی، یعنی تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگه آماده ای بریم سراغ غزل امروز. غزل 66 از حافظ شیرازی میگه: بنال بلبل اگر با منت سر یاریست، که ما دو عاشق زاریم و کار ما زاریست. در آن زمین که نسیمی وزد ز طره دوست، چه جای دم زدن نافه های تاتاریست. بیار باده که رنگین کنم جامه زرق، که مست جام غروریم و نام هوشیاریست. خیال زلف تو پختن نه کار هر خامیست، که زیر سلسله رفتن طریق عیاریست. لطیفه ایست نهانی که عشق از او خیزد، که نام آن نه لب لعل و خط زنگاریست. جمال شخص نه چشم است و زلف و عارض و خال، هزار نکته در این کار و بار دلداریست. قلندران حقیقت به نیم جو نخرند، قبای اطلس آن کس که از هنر آریست. بر آستان تو مشکل توان رسید آری، عروج بر فلک سروری به دشواریست. سحر کرشمه چشمت به خواب می دیدم، زهی مراتب خوابی که به ز بیداریست. دلش به ناله میازار و ختم کن حافظ، که رستگاری جاوید در کم آزاریست. بریم ببینیم چی برای ما داره این 10 بیتی حافظ. در واقع غزل 66 در استقبال از یکی از غزل‌های خواجوی کرمانی سروده شده. حتی توی چند تا از بیت‌هاش هم یه جورایی رفته رو در رو با خواجه داره حرف میزنه و داره جوابشو میده. توی این غزل عاشقانه حافظ میگه اون چیزی که باعث عاشقی و دلدادگیه فقط زیبایی و چشم نیست. بریم تو دل بیت‌هاش اینو با هم بررسیش کنیم. میگه بنال بلبل اگر با منت سر یاریست، که ما دو عاشق زاریم و کار ما زاریست. میگه اگه بلبل قراره با من همدردی کنه و هوامو داشته باشه، بذار اونم بناله و نجوایی از این ماجرا بگه، چون من و اون هر دو عاشقیمون و حالمون هم تعریفی نداره. کار ما کلن شده آه کشیدن و قصه خوردن. عاشقیمون یه جور درد مشترکه. انگار میگه این ناله کردن طبیعیه وقتی عاشقی، پس اگر مینالم بی دلیل نیست، از سر دلدادگیه. در آن زمان که نسیمی وزد ز طره دوست، چه جای دم زدن نافه های تاتاریست.
میگه جایی که یه نسیم از زلف یار بوزه دیگه عطرای گرون و خاص به چه درد میخوره. وقتی بوی یار بیاد همه عطرهای دنیا بیارزشه. این تمثیلش تو زندگی امروز من و تو اینه که دیدی 1000 تا توی شلوغی و گرفتاری کار، اون هدف، اون یار، اون دلدار، اون معشوق، اون اتفاقی که دوستش داری، اون چیزی که حال داره تو رو خوب میکنه، وقتی خبری میاد یا اینکه وقت انجامش میشه یا وقت دیدار میشه، دیگه بقیه ماجراها اصلا انگار سراب و حاشیه است. یعنی حضور و یاد معشوق از هر چیزی مهمتر و با ارزشتره. اون حس و حال یه چیز دیگه است، هیچی باهاش قابل مقایسه نیست. توی بیت سومی که میگه بیار باده که رنگین کنیم جامه زرق، که مست جام غروریم و نام هوشیاری است. میگه بیا یه باده بیار که این ظاهر زاهدانمون رو کنار بذاریم. این لباس پرهیزگاری رو که پوشیدیم یه کمی رنگی بشه بد نیست، یه کمی از این حال و هوا، از این چارچوبی که واسه خودمون درست کردیم یکم بریم اونورتر چیزی هم نمیشه، اتفاقی نمیافته. راستش ما فقط آسمونمون هوشیاره، ولی در واقع مست غرور و خودخواهی هستیم. همه فکر میکنیم پاکیم، فکر میکنیم که داریم آگاهانه و هوشیارانه زندگی میکنیم. مگه میشه تو در طمع باشی، در خودخواهی باشی، در کینه باشی؟ این که دیگه هوشیاری نیست اسمش. ظاهر خیلی چیزا با باطنش میگه فرق داره یه جورایی به ریاکاری طعنه میزنه با این بیتش. خیال زلف تو پختن نه کار هر خامی است، که زیر سلسله رفتن طریق عیاری است. فکر کردن به زلف تو، درگیر شدن بهش کار هر کسی نیست. هر آدم ساده و خامی از پسش بر نمیاد. عاشقی کردن جرأت و مردونگی میخواد. باید آماده باشی تا اسیرش بشی. افتادن توی زنجیر عشق کار آدمای دلیره، هر کسی توانشو نداره. لطیفه ایست نهانی که عشق از او خیزد، که نام آن نه لب لعل و خط زنگاری است. میگه یه راز ظریف و پنهونی است که عشق از اون به وجود میاد. عشق فقط به خاطر لب سرخ و خط و خال نیست، یه چیز عمیق تری پشتشه، یه جذبه درونی که به چشم نمیاد. اسمشو نمیتونی بذاری فقط زیبایی ظاهری. عشق از یک جای عمیق تر بلند میشه و در دل من میشینه. جمال شخص نه چشم است و زلف و عارض و خال، 1000 نکته در این کار و بار دلداری است. زیبایی آدم فقط چشم و مو، صورت و خال نیست. همیشه حافظ داره با زلف یار و خال لب یار داره توصیفش میکنه. میگه همیشه این ماجرا زیبایی ظاهری نیست، ماجرا خیلی فراتر از این حرف هست. توی عاشقی 1000 تا نکته ریز هست. دل بردن فقط با قیافه نیست، یه جور شخصیت و حال و حواس. این داره بازی عشق رو داره میگه، بازی تنازی رو داره میگه، بازی دلربایی رو داره حافظ میگه همیشه اصلا ممکنه طرف نباشه ولی تو درگیرش داری میشی. زیبایی، اون هم زیبایی واقعی، پیچیده تر از ظاهر آدم هاست. قلندران حقیقت به نیم جو نخرند، قبای اطلس آن کس که از هنر عاری است. میگه آدمای اهل حقیقت گول ظاهر رو نمیخورن. لباس شیک و گرون واسه شون ارزشی نداره. اگه کسی هنری نداشته باشه، هر چقدرم خوشتیپ باشه مهم نیست. ارزش آدم به درونشه نه لباسش. ظاهر بدون هنر به چشم اهل دل نمیاد. بر آستان تو مشکل توان رسید، آری عروج بر فلک سروری به دشواری است. میگه رسیدن به در خونه تو خیلی سخته، کار هر کسی نیست که بهت نزدیک بشه. همونطور که رسیدن به اوج آسمون آسون نیست، رسیدن به مقام تو هم سخت و
دست نیافتنیه. باید لیاقتشو داشته باشی. عشق تو ساده به دست نمیاد. سحر کرشمه چشمت به خواب می دیدم، زهی مراتب خوابی که به ز بیداریست. میگه سحر توی خواب و ناز و کرشمه چشمتو می دیدم، خوابی بود که از بیداری بهتر بود. انگار توی خواب بیشتر بهت نزدیک بودم. یه حس قشنگ و واقعی. بعضی وقتا رویا از واقعیت شیرین تره. اون خوابا یه دنیای دیگه ای رو واسم تصور میکرد. خیلی وقتا برای خیلیامون بارها پیش اومده خوابی رو دیدیم لذت بخش، خوابی رو دیدیم قابل لمس، خواب عزیزی رو دیدیم که شاید دیگه نیست و زمانی که بیدار شدیم با گوشت و پوستمون اون لحظه ناب باهاش بودن رو حس کردیم، لمس کردیم و حس کردیم. دلش به ناله میازار و ختم کن حافظ، که رستگاری جاوید در کمازاری است. آخرش به خودش برمیگرده حافظ، میگه دیگه ناله نکن، با غر زدن دل یارو اذیت نکن، کمازار باش و آروم باش. عشق واقعی با صبر و نجابت، رستگاری و خوشبختی توی اینه که آزار نرسونی. آخرش به اخلاق و آرامش دعوت میکنه. پیام کلی قبل از اینکه میرسیم به اینکه امروز من و تو چه تصمیمات و چه برنامه‌هایی رو میتونیم از توی دل این غزل بکشیم بیرون، ولی پیام کلیش اینه که عاشقی فقط به ظاهر و قیافه و یه سری جذابیت‌های سطحی نیست. اگر دلت گیر کرده بدون که این حس از یک جای عمیق‌تر میاد، نه فقط دیگه از چشم و ابرو و زلف و این حرفا. حافظ میگه یه راز پنهونی توی عشقه که با عقل حسابگر و دو تا چهار تا جور در نمیاد. یه کشش درونی که آدمو میبره حتی اگر سختی هم داشته باشه. از اون طرف یه تلنگرم داره به من و تو میزنه، میگه حواست باشه گول ظاهر آدما رو نخوری ها. نه توی عشق فقط، توی زندگی، توی جامعه، توی روابط، حتی با خودت. آدمایی که فقط قیافه و اسم و رسم دارن ولی عمق و هنر و معرفت ندارن. این افراد به درد دل سپردن نمیخورن. ارزش واقعی به درونه، نه به یک روکش قشنگ. یه نکته مهم دیگهش اینه که رسیدن به اون چیزی که میخوای آسون نیست. باز هم داره میگه چه توی عشق باشه، چه هر هدفی که تو دلت داری، هر نیتی که داری، باید صبر داشته باشی و سختی راهو بپذیری. همین پذیرش خودش موفقیته. همین پذیرش خودش یک بلوغه. همه چی فوری و بی درد سر به دست نمیاد و مهمترین پیامش که توی بیت آخرش گفت، میگه کمازار باش، انقدر ناله و غر نزن که دل طرف مقابلت خسته میشه. بعضی وقتا آروم بودن و صبوری کردن خودش بزرگترین برده، فارغ از نتیجه اون نیت. رستگاری و حال خوب موندگار توی نجابت و کمازاریه، نه توی اصرار و بیتابی. در کل این پیام میگه عشقت اگر واقعی باشه عمیقه، ارزش صبر کردن رو داره، ولی با وقار و آروم پیش برو، نه با فشار و گلایه و غر زدن و اما اگر و فلان این ماجرا. اگر دل درگیره و یک حس عمیق تو وجودته، بدون که این قضیه بی دلیل نیستش. بعضی خواسته ها، بعضی نیت ها، بعضی افکار، بعضی اهداف یک عشق و خواسته که یه جایی توی دلمون داره جا خوش کرده و ما رو میکشونه به سمت اون قضیه. میگه عجله نکن
و برای به دست آوردن هر چیزی اصرار نکن، ولی اون صدای درونتو فراموش نکن. آروم پیش برو، با صبر. هر چیزی که واقعا سهمته با آرامش وارد زندگی آدم میشه، نه با زور. و به حست، به اون چیزی که ندای درونیته اعتماد کن، ولی حرمت رو هم نگه دار. تو فال امروز، پیام امروز میگه طرف مقابل حرف تو، اون سخنت رو، اون حقیقت کلامت رو درک نمیکنه. و این دلیل واضحش اینه که در درجه اول تا کسی جای تو نباشه و قرار نگیره، این موضوع یکم سخته. هر کسی از زاویه دید خودش ماجرا رو میبینه، اما تو توکلت به خدا باشه و صبور باشه. حافظ توی بیت 7 یه نصیحت کرده که ناراحت نباش و میگه جهان حقیقت جامعه ابریشمی کسی رو کمال نمیدونه. و این خیلی حرف جالبیه. میگه اون چیزی که مهمه، اون حقیقت زندگی، اون درون و افکار و منش توه. اگر ظاهر خیلی درست نیست، اگر اون خواسته هات برآورده نمیشه، دلیل بر حال بدی تو نباید باشه. مرادت داره میگه برآورده میشه، نیتی که در سر داری عملی میشه، اما مقداری فراز و نشیب داره که باید تحملش کرد. از زبون کسایی که حسادت میکنن بهت ناراحت نشو. و این خیلی جالب و این مبارکه، اینی که دارم بهت میگم. میگه حتما موفق میشی، چون در زندگی نباید ناامید بود و کسی که ناامید نباشه 100% به مراد دلش میرسه. و بدون که صورت زیبا دلیلی برای کامیابی نیست و شاهد موفقیت بزرگی هستی و برات پیش میاد، ولی مواظب باش که مغرور نشی. این مغرور شدن نه این که تا مغرور بشی شکست بخوریم. غرور مانع از رشده و همیشه بدون که باید با نجابت و صلابت مسیرتو ادامه بدی. این یعنی این که آزار نرسونیم، خسارت نزنیم و مراقب باشیم که خودمون هم آزار نبینیم و خسارت نخوریم. و این بود پیام امروز، فال امروز. امیدوارم که دلت آرومتر شده باشه و پیامی که لازم داشتی رو گرفته باشی. اگر حس کردی این پیام، این فال به دلت نشسته، حتما ویدیو رو لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن و با دیگر دوستات به اشتراک بذار. و اینو بگم و برم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده ای آگاه کن، تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را برهم نزند. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم و کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشی و پایدار.